بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رمضان در کشورها، چه در اروپا، چه در آمریکا و چه در استرالیا و چه در آسیا، حتی در آفریقا، همان رمضان هست. ولی فرق بین رمضان و ماه‌های دیگه چیست؟ رمضان درش عبادت هست، نماز هست، روزه هست، زکات هست، تلاوت قرآن هست. ماه‌های دیگر این چنین که ما در رمضان به عبادت توجه می‌کنیم در ماه‌های دیگر نیست. حتی در کشورهای دیگر، حتی در اروپا، در اونجا که کشورهای اسلامی نیستند و قوانین اسلامی ندارند، باز وقت رمضان که میشه تمام مسلمانان در مساجد هستند برای نماز، برای نماز تراویح، حتی افطار در مساجد. یعنی این سفره افطار در مساجد، چه در اروپا باشد، مثلا در انگلستان، در بریتانیا، یا در نروژ، یا در هلند، یا در کشورهای اسکاندیناوی که ساعات روز در تابستان بعضاً 2 برابر ساعت یا 3 برابر شب هست. شب اندکی دارند ولی روز طولانی. به خاطر عبادت روزه را نمیخورند، به خاطر اینکه روزه یک اهمیت ویژه‌ای دارد. در حدیثی از رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده که تمام اعمال انسان برای اوست مگر روزه، فانه لی و انا اجزی به. این رمضان روزه به خاطر من هست و من پاداش ویژه میدهم به او. مسلمانان این را درک کردند که وقت رمضان رسید باید خود را آماده کرد برای عبادت. حال عبادتی که در رمضان هست و در ماه‌های دیگر نیست یا کمتر هست، شامل صدقات و انفاق میشه، شامل تلاوت قرآن میشه. چرا که نه؟ تلاوت قرآن در ماهی که قرآن در آن نازل شده. میفرماید شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن، ماه رمضانی که درش قرآن نازل شده، فرود آمده بر دل رسول الله صلی الله علیه و سلم. این ماه یک اهمیت ویژه‌ای دارد. لذا غیر از اسم رمضان، اسم قرآن هم بر این ماه نهاده می شود. میگویند ماه قرآن. ماه قرآن در شبهای رمضان مردم در خانه، در مجلس همدیگر، بین خانواده، بین دوستان، در مساجد، در مراکز اسلامی در اروپا و آمریکا و استرالیا و آفریقا، اون کشورهایی که مسلمان نیستند، در اماکن در مراکز اسلامی حلقه تلاوت قرآن دارند. یعنی این که این قرآن باعث میشه که مردم را دور هم جمع کند. مردم جمع میشند، حلقه قرآن ذکر دارند، میخوانند. بهترین ذکر تلاوت قرآن هست و این یک ویژگی است که برای مسلمانان هست و پاداش عجیبی دارد. در سوره فاطر میفرماید که ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور. اونهایی که نماز را برپا می‌دارند و زکات میدهند و تلاوت قرآن دارند، قرآن، نماز، انفاق، این 3 صفتی است که در رمضان بیشتر می شود. این 3 صفت برای مؤمن همیشه هست، اما در رمضان چند برابر می شود. هم نماز بیشتری مسلمان می خواند، روزه که طبعا واجب است بر همه در روز رمضان روزه می گیرند و تلاوت قرآن بیشتری دارند. تلاوت قرآن برای انسان مؤمن یک عادت همیشگی است، نه تنها در رمضان بلکه در غیر از رمضان. این 3 صفتی که بنده عرض کردم، خداوند در نهایت آیه میفرماید یرجون تجارت لن تبور. اینها یک بازرگانی و یک تجارتی، دست به یک تجارتی زدن که هرگز درش ضرر نیست. هرگز در این تجارت ضرر نیست. لیوفیهم اجورهم و یزیدهم من فضله، تا اینکه اجر و پاداش اینها را خداوند در روز قیامت به اینها بدهد و از فضل و کرمش به اینها افزایش دهد.
انه غفور شکور. سبحانه و تعالی. خداوند خیلی شکرپذیر است، خیلی مهربان است، خیلی مهرورز است. حال در این ماه، ماه تلاوت قرآن، ماه انفاق و ماه روزه و نماز، ماه روزه و نماز، این یادآوری برای خود بنده و برای شما هست. ما در ماه‌های غیر از رمضان، یعنی در شعبان، در بعد از رمضان، ممکنه عبادتمون کاسته شود یا سست شود، ولی باید دقت کرد که در ماه رمضان جبران شود. این یک ماه است و سپری می شود. آیه سوره بقره خدمت شما تلاوت کردن، می‌فرماید که ایاما معدودات، ایامی است که شمرده می شود، یا 28 یا 29 روز هست و یا 30 روز. این روزهای ماه‌های قمری از این دو خارج نیست، یا 29 روز است یا 30 روز. یعنی ماه قمری 28 روز نداریم و 31 روز نداریم، برعکس ماه میلادی. پس این ایام معدودات را غنیمت شماریم. فرق بین رمضان و ماه‌های دیگر در این سه چیز هست و در جلسه گذشته عرض کردیم که در تلاوت قرآن، در نمازها کودکان و در روزه، در سحری و در افطار کودکان نیز مشارکت دهیم. کودکان یاد بگیرند، تربیت بشوند که چگونه روزه بگیرند، چگونه نماز بخوانند. ماه تربیت هست، ماه عبادت هست، ماه آمادگی است برای 11 ماه دیگر. اینقدر باید در این ماه ما خود را شارژ کنیم که این باتری ایمانی تا 11 ماه دیگر باقی بماند، که ما را به یاد این ایام تراویح بندازد، ما را به یاد این ایام افطاری و سفره افطاری بیندازد، ما را به یاد ایام سحری و سفره سحری بیندازد. متاسفانه بعضا رمضان را تبدیل می کنند به ماه خوردن و آشامیدن و خواب. یعنی اینکه ما این ایامی که دیگه تکرار نمیشه مگر بعد از 11 ماه تبدیلش میکنیم به یک نوع راحتی بدن، چه در شهوت شکم و چه در شهوت آسایش. این جای تأسف است، در حالی که بزرگان دین زمانی که رمضان می آمد خود را آماده می کردند و از همه کار خود را بیکاره می کردند و مشغول عبادت می شدند. بر رأس اینها رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار دارد و در حدیثی می فرماید کسی که در ماه رمضان با ایمان و با تقوا احیا کند گناهش بخشیده می شود. من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ایمان با اجر، با طمع به اجر آخرت، احتساب با صبر، صبر توأم با طلب اجر. پس در رمضان هم صبر هست، صبر بر این که ما نخوریم و نیاشامیم، برعکس ماه‌های دیگر. صبر بر این که ما به نماز طولانی بیستیم، نماز تراویح و نماز شب. صبر بر این که ما تحمل داشته باشیم برای تلاوت قرآن، نگوییم خسته شدیم. صبر این داشته باشیم که در فکر مستمندان و فقرا باشیم، به اونها صدقه و خیرات بدهیم، خود جستجو کنیم، خود سرچ کنیم، نه این که بنشینیم در دفتر خود و بگوییم که فقرا بیایند صف بکشند که ما به اونها زکات بدهیم. این یک نوع تنبلی و یک نوع خودخواهی است و یک نوع ایذا و اذیت به فقیر هست. الله ذوالجلال می‌فرماید یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذی. با منت نهادن به فقرا و اذیت کردن اجر صدقات خود را ضایع نکنید. فقیر باید که بیاید 10-12 بار در دفتر شما سر بزند که شما در اونجا باشید یا نباشید. فقیر باید که زحمت بکشد که شما یک چند درغازی به او بدهید یا ندهید. شما دنبال اجر باشید، خود بروید دنبال فقیر، بپرسید از این و آن که چه کسی مستحق است. اموال زکات تا اموال تتبع و رایگان 2 تاست. زکات وظیفه هر مسلمان هست مثل نماز.
حق فقیر هست، حق مسکین هست. منی که در اموالم الان زکات واجب شده، این مقدار زکات ملک من نیست، ملک فقیر هست. در سوره توبه 8 صنف از اصناف زکات معرفی می‌فرماد. انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمین وفي سبیل الله وابن السبیل. 8 صنفند که باید به آنها داده شود. نه هر کس که به دفتر ما سر بزند، زیرا که این اموال زکات اموال ما نیست، امانتی است دست ما. حال شما اگر کسی بهتون امانتی بسپارد حیف و میل میکنید؟ هرگز. قطعا این امانت را به دست صاحب امانت میدهید، قطعا اجازه نمیدهید کسی از این امانت سوء استفاده کند، قطعا به خود اجازه نمیدهید که این امانت کمترین چیزی از آن کاسته شود، قطعا به خود اجازه نمیدهید که این امانت به دست غیر از صاحب خود سپرده شود. پس بنابراین این زکاتی که خداوند در اموال شما واجب کرده، حق ادای آن این است که به صاحب آن بدهید، نه به هر کس که به شما سر زد و تقاضای این پول را کرد. شما امین و شما داوری و میانجی هستید بین این اموال و بین مستحقین این اموال. پس حق امانت و ادای امانت آن است که به صاحبش برگردانید. صاحب این امانت کیست؟ فقرا و مستمندان. یکی از ویژگی های کسانی که زکات میدهند باید با خوشرویی باشد، باید با حرف خوب باشد که فقیر اذیت نشود، آزاری نبیند. وای به حال اغنیا اگر روزی بیاید و فقرا اعتصاب کنند و از اغنیا دریافت نکنند. اون زمان اغنیا چی میکنند؟ پول دارن کجا میروند؟ باید بگردند این طرف و اون طرف، التماس کنند از فقیر که بیایید این اموال زکات را از من بگیرید و الا من ثروتمند، من پولدار هلاک می شوم، تا اینکه من ادای این واجب را به وجه احسن انجام داده باشم. این مسئله برای انسان مؤمن یک مسئله ایمانی است و فرق بین این ماه و ماه‌های دیگر اینه که مردم دقت میکنن، تلاش میکنن که زکاتشون، صدقاتشون، انفاقشون در این ماه باشد و الا که فرقی نمیکنه. برای انسان زمانی که سال زکات آن رسید باید زکات را پرداخت کند. 2.5% از اموال خود باید به فقرا بدهد. ولی انسان مؤمن همیشه حریص است که این زکات را در رمضان قرار بدهد، زیرا که میداند اجر عبادت در رمضان مضاعف هست و چند برابر است. پس بنابراین فرق بین ماه رمضان و ماه‌های دیگر در عبادت بیشتر است، از جمله مسئله زکات که لازم بود بنده بدان توجه کنم و به خدمت شما بینندگان عزیز یک نوع یادآوری باشد. و الا همه شما میدانید که زکات واجب است، همه شما میدانید که زکات مثل نماز است، همه شما میدانید که زکات مثل روزه هست که الان درش هستید. روزه سالی یک بار در رمضان تا رمضان و زکات هم سالی یک بار برای کسی که خداوند بدان ثروت داده. این را بدانید، ثروتی که دارید از زرنگی خود شما نیست. الله ذوالجلال می‌فرماید و مما رزقناهم ینفقون، یعنی ما به او داده ایم نه خودش به دست آورده. اگر توفیق الهی نبود و اگر منت الله بر ما نبود هیچ پولی و هیچ کسب و کاری نداشتیم. پس اون ثروتی که نزد ما هست از الله ذوالجلال به ما رسیده. حال اعتراف بنده به این که الله به ما داده یعنی این که حق فقیر هم در اینجا ادا شود. یکی از اسباب فرضیت یا یکی از علت فرضیت زکات این میگویند که تا فقیر مغرور نشود
تا غنی مغرور نشود و فقیر ناامید. تا غنی پولدار مغرور نشود و فقیر ناامید نگردد. حقی در گردن فقراست حقی در گردن فقراست که زکات را بگیرند و حقی در گردن اغنیاست که به فقرا بدهند. ولی نحوه اعطای زکات باید بدون اذیت و آزار و بدون منت نهادن، همچون که آیه شریفه می‌فرماید منت ندهید و فقیر را اذیت نکنید. این یکی از ویژگی‌های چند ویژه بود در این ماه مبارک رمضان. فرق بین ماه رمضان و ماه‌های دیگر در اعطای زکات است. زمانی که شما زکات را می‌دهید به نیت این که واجب و فرض هست بدهید. این تبدوا الصدقات فنعما هی و این تخفوها و تؤتوها الفقراء فهو خیر لکم. اگر مخفیانه این را بدهید که درش ریا نباشد بهتر است، ولی اگر که بخواهید دیگران را تشویق کنید برای اعطای زکات و یادآوری شود برای بقیه فقرا، اشکالی ندارد که شما این زکات را علنی به شکل خیلی آشکار پرداخت کنید تا یک یادآوری شود به بین بقیه ثروتمندان و پولداران و کسانی که در اموال آنها خداوند زکاتی واجب کرده است. پس بنابراین اون چیزی که در اینجا لازم هست آن است که اخلاص در اعطای زکات باشد و همین اخلاص در تمام عبادت هاست. در جلسه گذشته پیرامون اخلاص در اول سوره زمر اشاره کردیم. فاعبد الله مخلصا له الدین الا لله الدین الخالص. دین خالصانه برای الله باشد. اگر کوچکترین ریا و تظاهر در آن پیدا شود باطل می شود و اجری دیگر ندارد. زحمت شما به هدر می رود زمانی که هدفتون خودنمایی و ریا و تظاهر بود. این اجر برای شما نیست. در حدیثی می فرماید اگر بنده عملی انجام دهد که در آن عمل کسی دیگر را شریک من قرار دهد، من خودش و عملش را رها می کنم. من عمل عملا اشرک فیه معی غیری ترکته و شرک. این اخلاص می خواهد. پس اعطای زکات نه برای خودنمایی باشد. این خیلی مهمه. روی مسئله زکات داریم تأکید می کنیم زیرا که ما باور داریم خدا به ما داده است و الله سبحانه و تعالی دهش کرده. حالا این دهشی که نزد من هست، این ثروتی که نزد من هست، باید قسمتی به فقرا برگردد. توصیه رسول الله صلی الله علیه و سلم به معاذ بن جبل فرستاده رسول الله صلی الله علیه و سلم بود در یمن. زمانی که او را فرستاد این را فرمود به ایشون بیاموز که در اموال اونها حقی برای فقراست که از اغنیای آنها گرفته می شود و به فقرای آنها برگردانده می شود. تؤخذ من اغنیائهم و ترد الی فقرائهم. عرض کردم تا اینکه غنی مغرور نشود از این اموال و فقیر هم ناامید نشود. چه بسا اگر مسلمانان در یک رمضان فقط همه متحد شوند و زکات اموال خود را اخراج کنند، فقیری در آن سال در بین مسلمانان باقی نماند. ولی اگر این عمل انجام بگیرد، اگر این عمل اتفاق بیفتد، فقیری در لااقل در دنیای مسلمان دیگر نیست، زیرا که همه با هم متحد شدند که زکات اموال خود را بپردازند. اگر چنین شود فقیر پیدا نمی شود که شما بهش زکات بدهید. لذا این سهل انگاری و این بی‌توجهی در رابطه با اعطای زکات سبب فقر در کشورهای اسلامی است و سبب فقر بین مسلمانان شده است. چرا امروز مسلمان فقیر باشد؟ در حالی که ما می‌بینیم خود مسلمان بی‌نیاز و ثروتمند و غنی می‌تواند این پول را به دست فقیر مسلمان برساند. یک اتحاد و یک همبستگی برای اخراج زکات واجب.
مثل نماز. منتی نیست. هر مسلمان اذعان کند، قبول کند، اعتراف کند که این حق فقیر هست در اموال من و باید به فقرا داده شود. پس بنابراین اون چیزی که در این ماه، یعنی در ماه مبارک رمضان، بهش توجهی بیشتری می شود، اعطای زکات هست به مستحقین زکات، به فقرایی که خداوند آنها را حق داده از ما ثروتمندان بهره‌ای ببرند. و فقیر در هر کشور به تناسب زندگی آن کشور است. شما توجه کنید در آفریقا و در جاهایی که فقیر زیاد هست و مردم از گرسنگی جان میبازند به خاطر که گرسنه هستند. اما در کشورهای ثروتمند فقیری که به خاطر گرسنگی بمیرد ممکن است پیدا نشود. ولی فقیر هست که اجاره آپارتمان خود ندارد، اجاره آن خونه‌ای که درش مستأجر هست ندارد بدهد، پول فیش برق ندارد، پول تاکسی و پول ماشینی که در آن سوار شود ندارد که این طرف و اون طرف برود. این فقیر در آن کشور مستحق زکات است، اگرچه هم مستأجر باشد و در آپارتمان باشد. پس بنابراین معنای فقیر این نیست که گرسنه باشد و بمیرد ما بهش بدهیم. فقیر به نسبت در سطح جامعه فرق می کند. فقیری که در کشور ثروتمندی زندگی می کند، کشور ثروتمندن، مردم ثروتمندن، این که ثروتمند نیست. مواظب فقرا باشید. از این که این شبکه را برای دیدن انتخاب کردید تشکر می کنم. تا دیدار دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین، صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.